سلام و درود دوستان، من آقای نیک خان هستم از کانال نیک وایپرز. در این مجموعه از مستندها ما به جنگل‌های هیرکانی اومدیم در انتهای رشته کوه البرز که به جلگه ها ختم میشه و الان به داخل جنگل ها اومدیم تا لابلای درختان با خزندگان و جانوران خاص این منطقه که کمتر کسی بهش پرداخته شما رو بیشتر آشنا کنیم. تقریبا از اوایل صبح پیمایشمون رو شروع کردیم و آب و هوا امروز بسیار مطلوب هستش برای دیدن گونه‌های خزندگان و گونه‌های جانوری خاصی که به دنبالش هستیم. ما به همراه تیممون، به همراه آقای محمد تارخانی و محمد جهان داریم به دنبال گونه‌های خاص جانوری این مناطق می‌گردیم و خزندگانی که کمتر کسی بهش پرداخته رو قراره به شما در این مجموعه مستندها معرفی کنیم. در این پیمایش‌ها با ما همراه باشید. ما الان در باغات چای این مناطق هستیم و قراره کم کم از باغات خارج بشیم و به داخل جنگل ها و عمق جنگل ها بریم تا شما رو با جانوران خاص این مناطق بیشتر آشنا کنیم. با ما همراه باشید در این سفر. بعد از یک پیمایش بسیار طولانی که در کنار زمین‌های چای داشتیم، تونستیم یکی از خزندگان خاص این مناطق رو که بیشتر افراد مخصوصا مسافرین باهاش مواجه میشن در مناطق شمالی و جنگل‌های هیرکانی کشور رو پیدا کنیم. پپتیلوس یا لوسمار، در واقع ماری که یک نوع مارمولک بدون دست و پا هستش و از لحاظ حقیقی مار به حساب نمیاد، چون که اولا حفره گوش خارجی دارن و از همه مهمتر دارای پلک هستند. هیچ گونه از مارها حفره گوش خارجی ندارن و همینطور پلک هم ندارن. اما این لوسمار یا مارمولک بدون دست و پا یا مارمولک شیشه‌ای هم در ایام قدیم بهش میگفتن، جزء گونه سوسمارهایی هستش که در طی میلیون ها سال فرگشت پیدا کرده و دست و پای خودش از دست داده. یکی از باورها و خرافاتی که درباره این مار در این مناطق وجود داره بهش میگن مار زیپی یا مار زیپدار، چرا که این شیاری که در کنار بدنش مشاهده میکنید، این خرافه و این باور وجود داره که این شیار باز میشه، بدن مار کاملا شکاف پیدا میکنه، حشرات به داخل بدن مار یعنی روی بدن مار میشینن و شروع به تغذیه از بدن مار میکنن و در کسری از ثانیه این شیار دوباره مجدد بسته میشه و مار از اون حشرات تغذیه میکنه. این کاملا یک خرافه هستش و باور غلط و همچین چیزی اصلا صحت نداره. این سوسمار بدون دست و پا از حشرات، بندپایان و حلزونها در این مناطق تغذیه میکنه و گاهن دیده شده که به داخل لونه مرغ‌ها میاد و از تخم مرغ‌ها هم تغذیه میکنه. چون به داخل لونه مرغ‌ها میاد، اکثر افراد محلی و بومی ازش وحشت دارن و فکر میکنن که یک مار سمی، خطرناک و کشنده هستش و برای شکار مرغ‌ها و یا جوجه مرغ‌ها به داخل لونه اونها اومده. اما همونطوری که مشاهده میکنید کاملا بی خطره، بی آزار، سرعت بسیار پایینی داره و تحرک سریعی نداره. همونطوری که مشاهده میکنید الان من روی زمین بذارمش خیلی سرعت نداره. در لابلای شاخ و برگ بوته‌ها و درختان زندگی میکنه و زندگیش وابسته به این مناطق هست. اگر شما این موجودات زیبا رو از این مناطق خودشون جدا کنید و به منزل یا محیط دیگه منتقل کنید، مطمئن باشید که تلف میشن و طاقت نمیارن. اینا وابسته به این نوع آب و هوا و این نوع پوشش گیاهی هستند. همونطوری که مشاهده میکنید با این سرعت بسیار آرومش در لابلای بوته‌ها و گیاهان پنهان میشه و از حشرات و بندپایان اون مناطق تغذیه میکنه. خیلی پوزش میطلبم بابت نفس زدنم داخل ویدیو. ما یک پیمایش بسیار سنگین داشتیم و شیب‌های بسیار زیادی و داخل این مناطق هیرکانی پیمایش داشتیم تا بتونیم گونه‌های مد نظرمون رو پیدا کنیم و تصاویرش رو ضبط کنیم و به شما نشون بدیم. خیلی ممنون میشم که ما رو حمایت کنید، ویدیوهامون رو لایک کنید و با حمایتاتون باعث بشید ما بتونیم پیشرفت خوبی داشته باشیم و کارهای بهتر، قوی‌تر و فعالیت مستمر داشته باشیم.
این گونه‌های خاص و زیبای جانوری ایران رو قراره به شما معرفی کنیم و کارمون داخل این کانال به همراه گروه و تیممون معرفی خزندگان و جانوران زهراگین ایران هستش. این لوسمان زیبا رو ما رها می‌کنیم و به ادامه پیمایشمون می‌پردازیم تا در این مجموعه از مستندهای جنگل‌های هیرکانی شما رو با گونه‌های خزندگان زیبای این مناطق بیشتر آشنا کنیم. دوستان، پپتیلوس لوسمار یا کروف که اسامی محلی و مختلف این مار در مناطق مختلف هستش، که در واقع بهتون گفتم مار نیستش، یک مارمولک بدون دست و پاه و در این مناطق فکر میکنن که مار هستش، اما الان سطح آگاهی و اطلاعات مردم کمی افزایش پیدا کرده و بیشتر افراد دیگه از این گونه شناخت پیدا کردن. این گونه یه چیزی که خواستم بهتون بگم، بدن بسیار سفت و محکمی داره، پولک های بسیار سفت و محکمی داره و همینطور کاملا صیقلی و حالت لیز هستش، اما بدن بسیار سفت و محکمی داره. مثل تمامی گونه مارمولک های دیگه خاصیت اوتوتومی یا قطع کردن دم رو داره و اگر از ناحیه دم توسط شکارچی مورد حمله قرار بگیره، دمش قطع میشه و کنده میشه. اگر فردی همینا رو از دم بگیره و دمشون رو بکشه، این مارمولک های دیگه کاملا قطع میشه و بعد از مرور زمان و بعد از گذشت چند وقت دوباره رشد میکنه. این مارمولک زیبا که جثه های درشتی هم پیدا میکنه و تقریبا به 1 متر و 20 سانتی میرسه به راحتی، باعث ترس و وحشت خیلی از افراد محلی میشه در این مناطق، به خصوص در جلگه ها و جنگل های هیرکانی. الان چون امروز صبح ما بارندگی داشتیم و الان هوا صاف شده و هوای مساعدی داریم، ما قراره به دنبال گونه‌های دیگه بگردیم تا اونها رو پیدا کنیم و در ویدیوهای دیگه تصاویرشون رو برای شما به اشتراک بذاریم. دوستان عزیز، مناطق جنگل‌های هیرکانی به دلیل پوشش انبوه گیاهی خیلی از گونه‌ها هستن که هنوز شناخته شده نیستن و یا کمتر کسی به اونها پرداخته و یا اونها رو مشاهده کرده. ما قصد داریم در این سفر و در این مجموعه از سفرها گونه‌های خاص جانوری رو که کمتر کسی مشاهده کرده رو تصویربرداری کنیم و اونا رو به شما نشون بدیم. جنگل‌های هیرکانی به دلیل اینکه مکانی پر از پوشش گیاهی انبوه هستش و کمتر کسی به داخل اونها قدم گذاشته و این جنگل‌ها رو رصد کرده و پیمایش داشته، خیلی از گونه‌های جانوری هستن که هنوز شناخته شده نیستن و یا کمتر کسی به اونها توجهی داشته. ما قراره تمام اون گونه‌هایی که در موردشون اطلاعات داریم و ازشون تصویر برداری کنیم و اطلاعاتون رو در اختیار شما بذاریم تا